سلام دوستان، معذرت میخوام، معذرت رفتم بیرون، نمیدونم پنج نفر اول کی بود، هر کی بود سلام. عرض کنم که آره، من امروز یه ذره بیشتر خوشتیپ شدم برای اینکه عینک دودی زدم. علتش هم حقیقت اینه که چشم یه ذره ناراحته، توش قطره ریختن. به من گفت دکتر عینک بزنم که نور مستقیم نره، و خب اینجوری خوشتیپ هم میشم. به هر حال ببخشید دیگه. عرض کنم که امروزم آقای وهاب عزیز، علی عزیز، آرزکن، پلتکال، دهان، حسنزاده، سلام دوستان، علی فلان، فاطمه، قربون شما، پیروز، اوکی، زیبا خانم، سلام، سرجان، اوکی، توفیق، سالار، مرسی عزیزم. خب به من میاد که مسئله حل دیگه، از این بعد دیگه همین کارو میکنم. عرض ادب دوستان عزیزم، خیلی متشکرم. آیاتمی، مرسی عزیزم. نوشین جان، حالتین خوبه؟ انشالله. عرض کنم که دوستا جمن، فرزاد، آرایت. عرض کنم حضورتون، یکی داشت زنگ میزد از تهران، من بکنم کسیه که میخواد بیاد رو خط من امروز، ولی من نمیدونم میتونم بیارمش یا نه. اسمشم حتی فراموش کردم، اصرار داشت که بیاد رو خط من، حالا ببینم زنگ میزنه دوباره یا نه، ببینم چی میگه. هر شبت که اوکی، اگر دوست عزیزی که میخواستی بیاد روی خط من، اگر پوریا، سلام پوریا جان، اون کسی که میخواست بیاد رو خط من، نمیدونم کیه، اسمشو یادم رفت اصلا، الان خودش هم خوب پیدا نمی کنم. یه کاری که میتونه یا علامت اسمشو سیاه کنه اونجا، یا یک رنگ دیگه ای بکنه که من ببینم کیه و اصلا میتونم پنج دقیقه بهش وقت بدم یا نه. اوکی مجده جان سلام، عرض شود که سلام عزیزم. دیهان یا همون جهانه، جهان، دهان، عرض کنم که اوکی، اوکی میگه مناظره نکن بهت نمیاد. آره من، نه من ببین اصلا اهل مناظره نبودم، حالا توضیح میدم. اوکی عرض کنم که من اهل مذاکره نیستم، این طرف میخواست بیاد یه چیزایی بگه، ولی حالا من فکر نمی کنم لایو من جای مناسبی برای این کار است. حالا یک جوری باید این جریان رو اوکی به چشم الان اونجا هم جواب میدم. آرایت عرض کنم حضورتون که آره خب حالا چند دقیقه دیگه که دو دقیقه دیگه میمونم که دوست همه جمع شن. خوشبختانه خب الان یک ساعت بیشتر وقت داریم، ولی خب من سعی میکنم یک ساعت بیشتر حرف نزنم واقعا، برای اینکه بعدا براتون مشکل میشه. آره در مورد آینده برجام، بایوگرافی، بله اوکی. پاشا جان سلام، مینا عزیز، عرض کنم حضورتون که از احمدی نژاد هم باید بگم، اصلا از کیا نگم، احمدی نژاد برجام، احمدی نژاد برجام،
اصلا از همه ایران دیگه عرض کنم حضورتون که مرسی عزیزم دکتر حسینی خواه. حالا دیگه صحبتت با آقای چیز عالی بود. آره متشکرم دوستان، همه من لطف دارید. من اجازه بدید شروع کنم بگه طرحو شروع کنم. صحبت امروز من تکیهش روی این بحث شارلاتانیزم سیاسی و آینده ایران. من در اون چارچوب بعد یک سری مسائل رو مطرح میکنم، در مسئله برجام، در مورد نظامی ها، آقای شعله سعدی، اصلاح طلب ها، همه اینا. ولی اجازه بدید اول خدمت همه تون سلام بگم، تشکر بکنم برای جمع شدن دوباره. یه جمع خیلی خوبی شده، تعدادمون داره هرچی بیشتر میشه. همونجور که عرض کردم کمیت مهم نیست، کیفیت مهمه. هستن هزارها نفر دور خودشون جمع میکنن ولی یک شاهی حرف نمیزنن، یک سنار. حالا نه که من خیلی خوب حرف میزنم، بلکه اصلا این جمع رو میبینم که خوب میگیرن، که خوب متوجه میشن. و من از این به اصطلاح اظهار نظرهایی که میبینم، کامنت هایی رو که میبینم، متوجه هستم که شنونده های من از نوع دیگری هستن، میدونید. و من خیلی خوشحالم که شنونده این نوع دارم، نه از اون شنونده هایی که معمولا هستش. بذار قبل از این که بازم دوباره شروع کنم، برای مردم ایرانم سلام بگم، برای همه عرض کنم که از آقای عسکری هم تشکر بکنم به خاطر زحمتی که پشت صحنه میکشه برای من. واقعا مرد بسیار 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 شریف و یکی از اینایی که من توی همین چند وقت گذشته، یک سال و نیم گذشته شناختم و واقعا هم آدم با ارزشیه. دوستای دیگه ای دارم، آدم های زیادی هستن با ارزش، من نمیخوام بگم که اونا نیستن. خیلی از اینا اصلا نور چشم منن، توی گروه آبان هستن، توی جاهای مختلف هستن. برحال حالا امروز چون اینستاگرامه، گفتم یک یادی هم از آقای حمید عسکری بکنم و تشکر کنم از لطفی که به من میکنه در این رابطه. عرشه باید حضورتون که میخوام این من میخوام اول یه جوک بهتون بگم، بدم نیست، جوکی هم نیست، واقعا یه چیز جالبیه. خوب باید دقت کنید که به اصطلاح نتیجه اخلاقی بگیرید. خود من نتیجه اخلاقی رو بهتون میگم. میگن که یه آقای بود، یه آگهی میذاره توی روزنامه، روزنامه محلشون، حالا کشورشون، شهرشون، و در این آگهی میگه من یه سگ دارم که این سگ حرف میزنه و میخوام اینو بفروشم، اگه مایلی اینم آدرس من، بیاید و ببینید سگو. یه آقای که اینو میخونه خیلی براش عجیب بود، اصلا هیچ وقت نشینده بود که سگ حرف بزنه. یعنی چی مگه میشه سگ حرف بزنه؟ میره و در میزنه، میره یا آقای پیداش میشه، میگه فلانی شما یه سگ دارید برای فروش؟ میگه آره. میگه این همون سگیه که حرف میزنه؟ بله، خیلی هم پرچونه است. یه سگ داری که حرف میزنه؟ گفت بله حرف میزنه، اون پشت، برو باش صحبت کن. بعد یه آقای میره و راهنمایی میشه، میره پیش سگ. به سگ که میرسه میگه سلام. سگ میگه سلام. میگه حال شما چطوره؟ سگ میگه خیلی متشکرم، حالم خیلی خوبه، کرونا هم نگرفتم فعلا. میگه خب تو داری حرف میزنی؟ که بله که حرف میزنم، درسته. میگه تو کجا یاد گرفتی حرف میزنی؟ میگه والا من مدت ها سگ CIA بودم، منو تربیت کرده بودن، در جاهای مختلف زبانهای مختلف هم تازه بلدم، نه فقط همین فارسی، زبانهای دیگه هم بلدم، یا انگلیسی، و من یاد داده بودن و من حرف میزدم. بعد انقدر کارم تو CIA گرفت
که وزارت دفاع امریکا اینو از CIA از من گرفت. مدتی تو وزارت دفاع بودم، بعد کاخ سفید شنید در مورد من، وزارت دفاع رو مجبور کرد که منو بفرسته اونجا. من مدتی تو کاخ سفید بودم و بعدم دیگه سرگرمی رئیس جمهور شده بودم. هر وقت که کاری داشت، مشورتی میخواست یا میخواست بخنده، میماد پیش من، درد دل میکرد، منم صحبت میکردم و اینا. یه دفعه این مرده میبینه واقعا این سگ داره حرف میزنه. بعد یک عجب جالبه، برمیگرده میگه آقا خیلی ممنون، مثلا گیج شده بود اینا. برمیگرده پیش صاحبه میگه آقا این سگو کم میفروشی؟ میگه آقا اصلا مجانی میتونی ببری، هر چی دادی دادی. میگه تو دیوانه ای، این سگ حرف میزنه، این میلیاردها میارزه، یعنی چه که همینجوری برش تو ببر؟ گفت آقا ببین، من از دست این سگ زلم، این فلان فلان شده، نه فقط پرچونگی میکنه که هر چی به تو میگه دروغ میگه، این اصلا کارش دروغه، من از دست دروغهای این سگ به زله اومدم و میخوام بدمش. یه نگاهی طرف بهش میکنه و میذاره میره. حالا نتیجه اخلاقی این جریان چیه؟ نتیجه اخلاقی اینه که این طرفی که صاحب سگ بود به یه عادتی رسیده بود. عادتش این بود که در مورد اینکه این سگ حرف میزنه دیگه فکر نکنه، بلکه فکرش به این بره که فقط دروغ داره میگه. من تو CIA بودم، تو دفاع، وزارت دفاع بودم و کاخ سفید بودم، چاهان شالاتانبازی دروغ اینا. و به همین دلیلم به این نتیجه رسیده بود بعد از شر این سگ مجانی هم شده راحت شد. یعنی گاهی ماها به اصل قضیه توجه نمی کنیم، به فرعش میریم. در این مثال اصل قضیه مهم در اینجا اینه که یه سگی هست که حرف میتونه بزنه، که حرف میزنه. مهم هم نیست چخام میکنه یا دروغ میگه یا هر کاری میکنه، ولی داره حرف میزنه. مهمترین اتفاق که اینجا داره میفته برای این جریان اینه که یه سگی پیدا شده که داره حرف میزنه. مگه میشه؟ ولی برای صاحب این سگ اصلا این جریان دیگه فراموش شده بود. مهمترین چیز برای این آدم این شده بود که این سگ دروغ میگه. من اینه که دارم میگم برای اینکه میخوام بهتون بگم یک جامعه‌ای که سطحیه، فکر نمیکنه و از نوک بینیش بیشتر نمیبینه، معمولا میفته دنبال چیزای فرعی، اصل قضیه رو فراموش میکنه. اصل قضیه که سگ میتونه حرف بزنه رو فراموش میکنه، میره به فرع قضیه که داره دروغ میگه. ما توی ایران تا بخوای از این مثالا داریم، آدمایی که اصل قضیه رو فراموش میکنن میرن توی فرع. توی تمام این گروه ها که من میرم این یک اصله. تو تمام این پروپاگانداهایی که برای جمهوری اسلامی میشه تمام همین جوریه، یعنی اصل فراموش میشه میرن دنبال فرع. من در این رابطه یه مثالی براتون بزنم که خیلی جالبه. من یه وقتی توی تلویزیون ایران انترنشنال فکر کنم 2 سال پیش بود، یه مصاحبه 1 ساعته داشتم. در این مصاحبه در فکر کنم 30 ثانیهش در مورد آقای خامنه ای صحبت میکنم و رابطه ایران امریکا. میگم که این اون نواری که الان مخالفین من اونا میبرن، اون تیکه رو 30 ثانیه رو دارن پخش میکنن علیه من، اینه. حالا همون داستان سگه، اون 30 ثانیه اینه. من میگم که من 30 و خورده سال توی رابطه ایران امریکا فعالم. اگر این رابطه درست میشد 10-15 سال پیش، 20 سال پیش، 10 سال پیش، جمهوری اسلامی وجود نداشت امروز. یعنی بر اساس تئوری من رابطه ایران امریکا دیر یا زود باعث سرنگونی حکومت می شد و بنابراین هم نتیجه بگیرم از حرفم که فعالیتم در رابطه با حل مشکل ایران امریکای عادی کردن این رابطه به یک شکلی در جهت این بود که این نظام آخوندی رو گرمش کنم، یک کشور سالم تری بسازیم. حالا
در همون 30 ثانیه که 15 ثانیه شو اینجوری دارم میگم یا 20 ثانیه شو، در 10 ثانیه 20 ثانیه بعدی من میگم اما با همه فعالیتی که من کردم آقای خامنه ای نذاشت این رابطه درست بشه. و بعد میگم ببینید اون آدم عاقله، یعنی آقای خامنه ای. ببینید آقای خامنه ای دست منو خونده بود امیر احمدی رو، گفت نه خیلی آقای امیر احمدی تو میدونم میخوای برای چی این رابطه رو درست کنی، من نمیذارم. یا فرق نمیکنه آقای خامنه ای یا دیگران. نکته ای که اینجا هستش اینه که من میگم میخواستم برای چی میخواستم این رابطه رو درست کنم. آقای خامنه ای میگه نه خیر، من تو میدونستم شما برای در اون چارچوب فکر میکردی، من نذاشتم. من میگم که ببین این آقای خامنه ای عاقله که نذاشت این رابطه درست بشه. این کلمه که این آقای خامنه ای عاقله شده به اصطلاح پروپاگاندای مخالفین نظام علیه امیر احمدی، که میگم ببین این آقای امیر احمدی طرفدار آقای خامنه ایه، برای اینکه میگه آقای خامنه ای عاقله. ببین داستان همون صاحب سگه، صاحب سگ دیگه به این فکر داره نمی کنه که سگ داره حرف میزنه، داره فکر میکنه که این دروغ میگه. این شالاتانی که اینا این بر و بر میکنه، اون بی سواد احمق اصلا فکر اینا داره نمی کنه که امیر احمدی چرا میخواست رابطه رو درست کنه و چرا میگه آقای خامنه ای عاقل بود. همینقدر که میگه خامنه ای عاقل بود، این طرفدار خامنه ایه. این در واقع اساس شالاتانیزم بخش مخالفین حکومت به اصولا سیاست تو ایرانه. شالاتانیزم یعنی همین، یعنی طرف همه چیزو میذاره یه جایی رو میگیره که تصادفا هیچ ربطی هم به هیچی نداره، اونو وارو میکنه تو تیوار خیلی سطحی، شروع میکنه به این بر اون بر زدن یا بردن. این مثال باید خیلی بران دیگه برای شما روشن باشه. حالا در همین رابطه من یه مقاله ای رو یکی از دوستان بر من فرستاد که این اواخر آقای حجاریان نوشته، خیلی جالبه. آقای حجاریان در رابطه با انتخابات بعدی داره صحبت میکنه و در این مقاله داره میگه که در این 40 خورده سال گذشته همه رؤسای جمهور دو تا دوره رفتن، از خود آقای خامنه ای میاد به آقای هاشمی، خاتمی، احمدی نژاد و روحانی. فقط میگه بنی صدر بود که به دلیل عدم لیاقتش نتونست، و بعد آقای رجایی هم که بود خب کشتنش. این بقیه میگه 8 سال چیز رئیس جمهور بودن. و اما شالاتانیزم نگاه کن، این تمام این 40 سال رو در مورد این 5 نفر، یعنی آره دیگه این 5 نفر میاد، 6 نفر در واقع معذرت میخوام، میاد در یعنی خامنه ای، خودش، هاشمی، بعد خاتمی، احمدی‌نژاد، بعد روحانی، این 5 نفر میگه در مورد این 5 نفر که هر کدومشون 5 تا 8 سال 40 سال دیگه، اون 2 سال هم که اونجا بوده هیچ، میگه که در 8 سال اول اگر آقای خامنه ای تونست 8 سال دووم بیاره، به خاطر این نبود که عقل داشت یا یه چیزی سرش میشد، بلکه خمینی ازش حمایت میکرد، اصلا نمیخواست رئیس جمهورش 4 ساله باشه یا استعفا بده. میگه مرتب مثلا از استعفای موسوی عصبانی شد، نذاشت آقای خامنه‌ای استعفا بده و آقای خامنه‌ای مجبور شد به حال این 8 سال سر کنه. حالا اینکه آقای خامنه‌ای در اون 8 سال چه کار کرد از دید این آدم، هیچی. این فقط اونجا بود برای اینکه خامنه‌ای نمیذاشت، خمینی نذاشت ایشون استعفا بده. حالا خوب دقت کن، بعد میاد با آقای هاشمی. آقای هاشمی کیه؟ آقای هاشمی رفسنجانی از دید همین آقای حجاریان و اصلاح طلباشو اینا یک وقتی عالی جناب سرخ پوش بود، یعنی آدم کش بود. میگه این آقای آدم کش، اسم ابده نمیگه، میگه آقای هاشمی، میگه این علت این که تونست 8 سال دوام بیاره برای که سازنده بود، گروه سازندگی درست کرد، نمیدونم سازندگی کرد و از این حرف. حالا این که دیگه چه اتفاقی اونجا مهم نیست. خب اینم اون یکی آقای خامنه‌ای دلیلش آقای خمینی بود، این یکی دلیلش هم سازندگیش بود. حالا آقای خاتمی میاد، این جالبه،
میگه آقای خاتمی دلیلی که تونست 8 سال بمونه برای اینکه بنیانگذار فکر جامعه مدنیه. شارلاتانیزم در اصل و در اون اوج خودش میاد. یعنی اینکه امیر احمدی 4 سال قبلش در مورد جامعه مدنی مینوشت، توی روزنامه، توی مجله ایران فردای مرحوم صحابی چاپ میشد، توی ایران روزنامه ایران چاپ میشد، توی همشهر، تمام دنیا، انگلیسی، فارسی. نه، آقای خاتمی چون رهبر آقای همین اصلاح طلبا و آقای حجاریان شارلاتانه، برای این دووم آورد که عقل داشت، که گفتار داشت به قول خودش. اون گفتارش چی بود؟ جامعه مدنی بود. و حالا اونایی که یک ذره خوندن و یک ذره عقل دارن، که من میدونم اکثر شماها دارید، میدونن که آقای خاتمی هیچ چیز در مورد جامعه مدنی ننوشت و نگفته. تصادفا وقتی که من بحث جامعه مدنی رو مطرح کردم، آقای خاتمی گفت نه آقا، این جامعه مدنی رو که توی زبون مردم انداختن، این همون، نقل میکنم، این همون همون مدینت النبیه. مدینت النبی کلمه خود آقای خاتمیه. من دارم روز روشن صحبت میکنم. یعنی نمیخواست جامعه مدنی بگه، میگفت مدینت النبی. مدینت النبی یک دنیای دیگریه، هیچ ربطی به جامعه مدنی نداره. اصلا اون بحث شارلاتانیزم، شارلاتانیزم هم سیاسی مذهبی خود آقای خاتمی بود. حالا یک شارلاتانیزم دیگه هم داشت به نام گفتگوی تمدن‌ها، که میخواست با دنیا گفتگو کنه، اما رئیس دنیا که آقای که امریکا بود باش گفتگو نمیکرد، و بعد با مردم خودش هم نمیتونست گفتگو کنه، ولی گفتگوی تمدن ها میخواست بکنه. حالا تمدن چیه من نمیدونم، باید آقای ولی تمدن اگه برای کسی آشی نشد، غذایی نشد، خوراکی نشد، برای خاتمی خیلی چیزا شد. یک ساختمون شد که از بیچاره های زمان شاه به گیرش افتاد. بعدش هم میلیون ها میلیارد ها تومان بودجه به نام سازمان باران، که نه توش باران بود، جز خشکی توش هیچی نبود. هیچ کس هم هیچ چیز از این جریان نفهمید. فقط میلیارد ها تومان خرج شد به یک ساختمون. یه آدم بدبختی رو هم گرفتن. من اواخر شنیدم از ترس مردم، مثل که اون ساختمون رو میخوان تخلیه کنن، یه تخلیه کردن. حالا نکته که من دارم اینجا دیگه اوج میرسه. پس آقای خاتمی از قرار آقای حجاریان، ایشون به خاطر گفتمان جامعه مدنیش تونست دو دوره باش. و بعد احمدی نژاد میاد. احمدی نژاد چرا تونست دو دوره بیاد؟ میگه احمدی نژاد دو دوره اومد برای اینکه پول باد آورده داشت. یه پولی رو خدا ریخت توی ایران، اینم آدم هم برداشت، اینو پخش کرد، داد به مردم. پول باد آورده، به خاطر همین پول آورد، باد آورده. و بعدم میگه آدمای یک جوری از آدمای فقیر و بدبخت بیچاره و دست اینا طبقات پایین حرف میزنه که انگار یه عده داره از یه عده آدم خاش و خاشاک، خار و خاشاک حرف میزنه. اون جو بخونی ببین چی در مورد این آدما حرف میزنه، که بعدم میگن احمدی نژاد گفته خار و خاشاک. توی پرانتزم بگم اولین بار کلمه خار و خاشاک یه چیزی نظیر اونو آقای خاتمی در مورد اون کسانی به کار برد که در 78 شلوغی دانشگاه تهران رو به وجود آوردن. جهت اطلاعاتون. حالا برمیگردم با آقای حجاریان و این نظریهش که چرا رئیس جمهورها دور دوم میرن. رئیس جمهورها دور دوم میرن برای آقای احمدی نژاد، برای اینکه پول باد آورده داشت، این پول رو ریخت توی مردم، مردم هم گدا گرسنه، مش میدی بی عقل بی کله، و اینا هم فقط به خاطر پول اومدن و براش رأی دادن و براش تقلب کردن. و اینم دو سال، اینم 4 سال رئیس جمهور شد، 8 سال. مثل اینکه یه عده گاو و گوسفند تو ایران بودن که این آقای احمدی نژاد با پول برای اینا علف و علوفه به گندم و جو و خرما میریخت تو زمین، به ایشون اینا میخوردن و احمدی نژاد هم تونست ادامه بیاره. و بالاخره رسیدیم به آقای روحانی. حالا چرا روحانی 8 سال مونده؟ میگه شاهکار کرد روحانی با برجامش. خب نگاه کن ببین شارلاتان یعنی چی. یعنی آقای روحانی 8 سال دوام آورد برای اینکه برجام آورد.
حالا اینکه ایشون میگه برجام وقتی که آقای روحانی رئیس جمهور شد دلار 4200 تا بود و الان 27-32,000 دلاره مهم نیست، هرچی هست مهم نیست، مهم اینه که آقای روحانی برجام آورد. حالا اینکه بازم حرف چیه؟ حرف اینه که بازم یه عده این دفعه یه عده احمق دیگه، یه عده گاب و گوسفند دیگه در ایران هستن که عاشق برجامن و به خاطر برجام ایشونو رئیس جمهور کردن. اینا کیان؟ اینا یه عده خائنن. چرا؟ برای اینکه برجام خیانت بود. برجام صنعت هستی یک کشور از بین برد، نمیدونم عرض کنم که عزت ایرانو نابود کرد، همه چیز از بین برد، هیچی هم گیرشون نیومد. به قول آقای خود آقای خامنه‌ای کلا ضرر بود. حالا داستان برجام هم دوباره میگم. خب پس از دید آقای حجاریان مردم ایران یه ده گاب و گوسفندن که هیچ چیزی از خودشون ندارن، اصلا مهم نیست که خودشون کیان. یکیش 8 سال رئیس جمهور میشه برای که خمینی پشت سرشه، یکی 8 سال رئیس جمهور میشه برای اینکه سازندگی میکنه این بر اون بر میدوه و بعدم مهم نیست که چه اتفاقی برای طبقات فقیر میفته، چه اتفاقی در آخر همین حکومت برای روابط خارجی کشور میفته، که همین آدم چقدر قتلای زنجیره‌ای رو باعث میشه که در آخر حکومتش تمام اروپا با ایران قطع رابطه کرده بودن. اصلا هیچ کدوم از اینا مهم نیست، چون مردم ایران یه عده گاب و گوسفندن. همینقدر که ایشون داشت مثلا بازسازی میکرد و یه نون نمکی مردم داشتن ادامه دادن و بعد آقای خامنه‌ای رو بعد گفتار آقای چیز شروع میشه، گفتمان آقای خاتمی. تنها کسی که به نظر میرسه که هم مردم عاقل بودن و هم خودش و هم دور بریاش و واقعا رئیس جمهور 8 سال بود، آقای خاتمی بود. نه خامنه‌ای لیاقتش رو داشت، اگر خمینی نبود، نه هاشمی رفسنجانی لیاقتش رو داشت، نه روحانی، نه احمدی‌نژاد، فقط آقای خاتمی بود که 8 سال چیز شد، رئیس جمهور شد، برای که گفتمان داشتی که یادش رفته که خود آقای خاتمی گفت من تدارکاتچی هم، هیچ کارم، اینا علکیه، این اتفاقاتی هم که افتاده اوتوماتیکه، این حکومت، این کشور توی مثلا به قول امریکایی اوتوپایلته، میدونین توی ملبان چی میگم خلبان اوتوماتیک هواپیما رو میگن اوتوپایلت. به هر حال میخوام بگم که این برخوردیه که نظریه پرداز اصلاح طلب در مورد ایران و در 40 سال گذشته داره و در این 40 سال حتما 8 سالشو یک سالهای فاجعه میدونه. یعنی 34 سالش درست بوده کم یا زیاد، فقط 1 سال 8 سال که احمدی‌نژاد بود فاجعه بود. حالا شما اگه 8 سال احمدی‌نژاد رو 2 سال آخرش رو بردارید به 6 سال اولش رو نگاه کنید، میبینید که کارکرد ایشون از تمام اینایی که جلوتر از ایشون بودن جلو بهتر بود، توی اقتصاد حداقل، یا توی مسائل اجتماعی، توی خونه سازی، توی عدالت، تو هر چیزی، توی سوبسیدا و غیره و اینا. ولی خب یاد تو باشه آقای احمدی‌نژاد رئیس جمهور یه عده آدم فقیر و فقرا بود از دید اینا آدم نیستن، اینا اصلا نمیدونن، اینو فقط یه عده علف خورن از دید آقای حجاریان و اصلاح طلب ها. اینا یه ده علف خورن، حالا 20 میلیون نفرشون دنبال آقای احمدی‌نژادن که وقت اینا این آقا دوباره بیاد به اینا علف بده، توف بهتون، توف به شرف هر کسی که شارلاتانه و این مردم رو اینقدر کوچک میکنه. که شما اصلاح طلب ها فقط تنها نیروی کشور هستید که عقل دارید، که گفتمان دارید و میتونید یه کاری بکنید، در حالی که شما دزدید، دزد ایده هستید. من اینو دقیق همه مردم باید بدونن، به خاطر منم نیست، ایده من بود، جامعه مدنی همه میدونن دیگه، این دیگه تاریخه، این دیگه نوشته است، یکی بیاد بگه نه. و اما مسئله من نیست، مسئله یک جامعه که بعد از انقلاب یواش یواش ابتذال افتاده، مبتذل شده، همون جامعه مبتذلی رو که من در موردش چندی دو گفتار داشتم به این بحث شارلاتانیزمی رو که من در این چند وقت گذشته و دزدی ایده ها رو مطرح کردم. این متاسفانه این یک چیزی که واقعا
داره این جامعه رو نابود میکنه. یعنی این شالاتانیزمی که دارم ازش حرف میزنم در واقع یکی از به اصطلاح جنبه های اون ابتذاله، جامعه مبتذله. و اون جامعه مبتذل توسط همین نیروهایی که دارم حرف میزنم به وجود اومده، نیروهای نمیدونم شالاتان، دوز، دغل، نیروهای چی میدونم چی بهشون بگیم، خرافاتی، یا اینکه مردم رو رنگ کنن استفاده ببرن، بعضی حرفا. من فکر کنم مردم ایران باید یک بار برای همیشه بیدار شن و بگن خیلی عذر میخوام، خر خودتید. حالا هر کیه. من هفته پیش من داشتم با آقای شعله سعدی مناظره میکردم. بذار من یکی دیگه از این شالاتان بازی ها رو بهت بگم. آقای شهرام همایون که داره به اصطلاح این وسطه بین من و آقای شعله سعدی، خوب دقت کنید به نوار بخونید. در همون شروع میگه میخوام معرفی کنم آقای دکتر قاسم شعله سعدی از ایران و آقای دکتر هوشنگ امیرحمدی از واشنگتن. و این در حالیه که آقای قاسم شعله سعدی تو پاریس نشسته بود. آقای قاسم شعله سعدی همین الان هم که دارم حرف میزنم تو ایران نیست، ایشون تو پاریسه. اما آقای شهرام همایون میگه ایشون تو پاریسه. چرا؟ و در ایرانه. برای چی؟ برای که میخواد بگه بله اون تو ایرانه که داره اینجوری غدغد میکنه. امیرحمدی توی واشنگتن میتونه هر حرفی بزنه، ولی آقای شعله سعدی توی ایرانه که داره اینجوری ماشالله علیه صفاح و امنیت و اینا صحبت میکنه. میخواد بگه این چقدر آدم ماشالله چجاییه. و جالبم اینجاست که آقای قاسم شعله سعدیه، دوست خوب من و دوست شالاتانم، نمیاد بگه آقای همایون بنده تو پاریسم. نمیاد بگه. بعدش هم همون اول اگه خوب نگاه کنی، یک دقیقه اول آقای شعله سعدی دستش روی این چونش اینجوریه. آقای همایون ازش میپرسه، حالا همش ست شده است، آقای شعله سعدی دست چرا رو گردنته اونجا؟ میگه آقا این گردنم خراب شده و تو زندان بودم و نمیدونم عیب پیدا کردم و از این حرفا. و بعد آقای چیزم میگه، آقای همایونم میگه خب باید مثل این کارهایی بکنی. بله اومدم ببینم جراحی بکنم و این در واقع جمهوری اسلامی این گردنم رو شکونده و خرابه و از این حرفا. حالا خوب دقت کن، دو دقیقه طول میکشه که آقای شعله سعدی فراموش میکنه که گردنش درد میکنه، دستش از چونش برداشته میشه، یک ساعت با منده صحبت میکنه بدون اینکه دستش بره بالا، همینجوری مثل عادی مثل بنده. و حالا میگم بعدش هم پاپیون زده. میگم خب اگه کسی گردنش درد میکنه، از این چیزایی میذارن، اسم پزشکیشو فراموش کردم، که گردن تو اینجوری نگه میداره، پاپیون نمیزنه. خب میخوام فقط میخوام بگم که جامعه ما به کجا رسیده. جامعه ما به فساد کشیده شده، به شالاتانیزم کشیده شده، به هرج و مرج فکری رسیده. ببینید عرض کردم موقع جامعه فاسد یه جامعه توتیواره، یه جامعه دروغگوه، جامعه که عادت کرده به یک چیزایی و هی تکرار میکنه، همه همدیگر رو کپی میکنن، هیچ کس حرف اوریجینال، حرف اصلی نمیزنه. و من گفتم همچی جامعه‌ای اصلا نمیتونه یه آدم سالم به وجود بیاره. برای اینکه آدم های سالمی که فکر سالم دارن، ابتکار دارن، حرف درست حسابی دارن، نمیان دیگه اینو بردارن رو میز بذارن که بعد آقای خاتمی بگه مال من بود، یا آقای حجاریان بگه مال آقای خاتمی بود، یا آقای شعله سعدی طرح گذار مذاکره محور برای برداره بگه مال من بود، یا راه گذار، راه سوم رو که 70 سال در موردش کتاب و مقاله است و تمام دنیاست، بگه مال منه. در حالی که راه سوم همونجور که عرض کردم، مثلا راه خود جمهوری اسلامی وقتی 42 سال پیش شروع شد، به عنوان راه سوم شروع شد. یه راه سوسیالیسم بود، یک راه سرمایه‌داری بود، راه سوم اسلام بود. در ایران این راه سوم اسلام بود، در جاهای مختلف راه سوم عرض کردم سوسیالیسم عربی بود، مثل بعثیسا، یا سوسیالیسم افریقایی بود تو تانزانیا و غیره، در جاهای مختلف.
راه رشد خیلی غیر سرمایه داری خیلی همه جا هستین. اصلا یک کتاب آقای انتونی گیدنز داره به نام راه سوم، The Third Way. بنده خودم همونجور که نشون دادم کلی مقاله، کتاب، فصل کتاب در مورد راه سوم دارم که همون 25-30 سال پیش نوشته شده. اصلا در مورد راه سوم جمهوری اسلامی من فصل کتاب دارم در مورد طرحهای به اصطلاح چیزش، چی بهش میگن، توسعهش، راه توسعهش. یا توی انتخابات 92 که شرکت کردم یک کتاب نوشتم در مورد پلتفرم انتخاباتیم که نشون دادم اون روز که اصلا با اساسش روی راه سومه. و از طرف دیگه آقای شعل سعدی داره میگه راه سوم یعنی که مردم ایران گفتن، خوب دقت کنید، مردم ایران میگن نه اصولگرا نه اصلاح طلب، پس دنبال راه سومن، پس برابر این راه سوم من گفتم. میگم آقای شعل سعدی، مردم ایران گفتن که این جمهوری اسلامی هرچی بود دو تا شاخه شد، یه عده اصولگرا یه عده اصلاح طلب، هر دوشون باید برن، یعنی جمهوری اسلامی باید بره، یعنی راه سوم باید بره. آقای شعل سعدی یه ذره گوش بده، یه ذره فکر کن، راه سوم راه آقای خمینی بود که بعدن هنوز ادامه داره. این راه سوم دو تا شاخه داره، اصولگرا و اصلاح طلب. مردم وقتی میگن نه اصولگرا نه اصلاح طلب، یعنی راه سوم نه، یعنی راه جمهوری اسلامی نه، یعنی جمهوری اسلامی به این حکومتی که به این شکلی که هست نه، نه اینکه نه خیر توی همین جمهوری اسلامی نه اصلاح طلب نه اصولگرا، باید بیایم با حکومت مذاکره کنیم، یه راه سوم درست کنیم، بعد سپاهشو توی ارتش ادغام کنیم، اسمشو بذاریم ارتش ملی، بعد جاندارمری رو یه ذره تغییر بدیم، اسمشو بذاریم جاندارمری ملی، بعد امنیت رو یه ذره تغییر بدیم، اسمشو بذاریم امنیت ملی، که منم گفتم خب با همین شکلی میقدرم ولایت فقیه رو عوض میکنیم میشه ولایت فقیه ملی، مشکل ما حل میشه. یکی از بدبختی های جامعه ما هم همین کلمه ملیه. مردم شما رو به خدا، هر کسی که اعتقاد بهش دارید، خدا غیر خدا، کلمه ملی رو بذارید کنار. ملی یه کلمه اصلا فوش شده برای ما. هر کس از راه میرسه از ملی استفاده میکنه، هر کاری میکنه، تمام این برجام بر اساس منافع ملی شکل گرفت، همه چیز بر اساس ملیه. مردم برای همینم وقتی که من آبان رو درست کردم گفتم نه ملی نمیخوام، ملت گرایی. گفتم که ما یه گفتمان مشروط خواهی داریم، ایران گرایی داریم، ملی گرایی داریم، سوسیالیسم داریم و اسلام. من گفتم که پر پنجتا بیان در ادغام بشن، یک چیز درست کنیم که هیچ کدوم از اونا نیست و اسمش هم ملت گراییه. مردم ملت گرایی نه ملی گرایی. من علیه ملی ها، آیین ملی هیچ مشکلی ندارم، فقط میخوام بگم که این کلمه ملی که مرحوم مصدق اینو عمده کرد از زمان مرحوم امیرکبیر مطرح بود، این کلمه ملی دیگه لوس شده، دست و پای این مردم افتاده، هر کس از راه میرسه میگه من ملیم و در پوشش ملی به کشور خیانت میکنه. البته همه اینا که به اصطلاح هر کو پوشش ملی دارن خائن نیستن، خیلی از اینا خوشبختانه آدم های خیلی بزرگ و با اهمیت کردن، مثل دوستای ما تو جبهه ملی شیشم و غیره، آقای که شما میشناسید، آقای زعیم و دوستامون تو اونجا. اوکی. اما میخوام بگم یه عده از راه میرسن که با امریکا کار میکنن، با اروپا کار میکنن، طرفدار تحریمن، طرفدار جنگن، و بعد میگن ما ملی هستیم. شما نگاه کن، طرف طرفدار جنگه، میگه من ملیم. طرفدار تحریم علیه مردم ایرانه، میگه من ملیم. دیگه از این بدتر میشه؟ مردم از کلمه ملی استفاده نکنید. ملت، ملت یعنی مردم، یعنی جغرافیاشون، یعنی حکومتی که داره میخواد به وجود بیاره، یعنی فرهنگ و تمدنش و روابط بین المللش.
ملی فقط یک بخش از این جریانه، بخش خیلی خوبی هم هست. ما هم تاریخشو میدونیم، منم تو اون بیانیه آبان گفتم دقیق، ولی و علیه ملیگره هم چیز. فقط میخوام بگم این شالاتانیزمی که من ازش دارم صحبت میکنم، یکی از مهمترین تخریبهاش روی کلمه ملی اتفاق افتاده. اینا کلمه ملی رو تخریب کردن، عکسشو برست کردن. یعنی ببین شالاتانیزم، ببین همینه، شالاتان آدمیه که مفاهیم رو روی سرش میذاره و بعد اونی که روی سر هست و به عنوان واقعیت به خورد مردم میده که نذاره مردم پای جریان رو ببینن چجوری راه میره. این که نمیشه که. آقای برگردم با آقای حجاریان. آقای حجاریان بعد از اینکه از این 5 تا رئیس جمهور صحبت میکنه، میرسه بالاخره به همین چیز، انتخابات که در پیشه. میگه این تنها انتخاباتیه که یک دوره ای خواهد بود، که یه دوره بیشتر نخواهد بود. بعد از اونم نمیگه چی میگه، یعنی خیلی طبیعیه که میگه بعد از اون ما میاییم. برای اینکه آقای حجاریان برانداز که نیست که بگه بعد از این یه جامعه سوسیالیست میاد، یا یه جامعه سکولار سرمایه‌داری دموکراتیک میاد، یا چی میدونم دوباره به قول خودش میگه ما رئیس جمهور عوض میشه، نخست وزیر میاد، نخست وزیرم با همین آیت الله، نخست وزیر آیت الله میشه و و و. حالا اونم یه نظریه است. حالا میخوام من خیال آقای حجاریان امروز جمع کنم، راحت آسوده کنم. آقای حجاریان، دولت بعدی دولت نیمه نظامیه و این دولت نه فقط 4 سال، نه فقط 8 سال، تا وقتی که کشور توسعه پیدا نکرده، تا آدم های شالاتان و دزد و دغل ریشه‌کن نشدن و تا کشور آباد نشده، تا قدرت کشور بهش برد نگشته، تا عزت کشور بهش برد نگشته و تا این کشور با حکمت اداره نمیشه، اونا خواهند موند. مطمئن باش آقای حجاریان. همه شما که دارید گوش میدید بنویسید، با آقای حجاریان هم بگید. آقای حجاریان، نه فقط این دولتی که داره میاد 8 سال میمونه، بلکه ممکنه خیلی دورتر از اینم بره. این دولت دولتیه که وظیفش ساختن کشور خواهد بود. این با امریکا رابطهش رو درست میکنه، با دنیا درست میکنه، یک کشور سالم میسازه، تکنوکرات ها رو برمیگردنه سر و کار، آدم های سوسول و شالاتان و دزد و دغلی که هیچ حتی یه خشت برای کشور روی خشت نذاشتن و از صحنه بیرون میکنه. یکی از ویژگی های این سفسطه‌گرا و شالاتان ها و پرحرف ها اینه که اگر خوب نگاهشون بکنی 99%شون یک دونه خشت روی خشت برای کشور نذاشتن، جز حرف زدن، جز شالاتانیزم، جز دروغ گفتن هیچ کاری نکردن. ادعا هم دارن. اونی که داره خشت میسازه، اونی که داره خشت رو خشت میذاره، اونی که داره کارخونه میسازه، اونی که داره صنعت میسازه، اونی که داره کار ایجاد میکنه، برای نهایون اصلا وجود نداره. اون کارگر فقیر، اون کشاورزی که داره نون درست میکنه، اون صنعتگری که داره کارخونه رو میگردونه، اون تکنشین، اون فنسالار، مهم نیست. کی مهمه؟ اینایی که حرف میزنن. خب متاسفانه جامعه ایران هم یک جوری کردن، مسخ و مسموم کردن، اوکی، که فکر میکنن همینه. ولی یادتون باشه ما اومدیم که با این مبارزه کنیم. مبارزه من از امروز نه با این نظام یا با اون حکومت، که با این فرهنگ مبتذل سیاسی که در این مدت 30-40 سال گذشته بر کشور حاکم شده. قبل از اونم بوده ولی دیگه به اوج خودش رسیده، برای اینکه دغل‌بازی و شالاتانیزم به اوج رسیده. با این باید مبارزه کرد. اون چیزی که من حتما فکر میکنم که به وجود میاد. میخوام فقط با آقای حجاریان بگم که اینقدر که وقتی که از نظامی صحبت میکنه، یک خیلی با یک لحن سرزنش و لحن توهین‌آمیزی حرف میزنه که یه عده آدم دارن میان نظامی و اینا 4 سال بیشتر نمیمونن، برای اینکه نه اینا عقل دارن، نه شعور دارن، نه هیچی نیستن. آقای حجاریان بذار بهت بگم، سرباز وطن من
سرباز وطن من صد برابر تو میارزه و صد برابر تو برای کشور کار کرده و صد برابر تو بیشتر خش روی خش گذاشته. اون سربازان که این کشور را میسازن، سرباز یا تو لباس نظامیه یا کارگره یا کشاورزه یا اون فقیریه که تو الان تو حاشیه شهر شما اینا رو نشوندین، دارین از اینا فقط به عنوان رای گیرنده استفاده میکنید و هر چنگایی هم جیغ و داد عدالت میزنید و بعد هم وقتی که گرفتید مملکت رو انگار نه انگار. جامعه ایران بی عدالت شد وقتی که همین نیروهایی که الان ادعا دارن سر کار اومدن. شما برید آمار فقر رو از بعد از انقلاب نگاه کنید و از همه مهمتر شکاف طبقاتی برید نگاه کنید، ببینید شکاف طبقاتی در دوره کدوم رئیس جمهور بیشتر شد. شگفت آوره که اگه ببینی زمان احمدی نژاد تصادفا شکاف بله ادامه داشت اما یه ذره کمتر شد، بقیه در زمان آقای روحانی شکاف اصلا رفت که دیگه هرگز پر نشه. روحانی کیه؟ از داردسته همین آقای حجاریانی که برای انتخاباتش سر و دست شکوندن. حالا هم یه عده‌شون مثل آقای تایزاده مش میدی اومده خجالت زده میگه ما دیگه با این نظام نیستیم، یعنی من خودشو میگه مش میدیم من با این با نظامی که اینجوریه که من نبودم، که من برای این نظام زحمت کشیدم ولی این نیست، داره میگه آقای تایزاده تازه دوزاریش افتاده. من خیلی خوشحالم که افتاده، من یک احترام خاصی برای آقای تایزاده دارم، آدم درستیه، آدم درستیه آدم شجاعیه، حداقل همیشه حرفاشو زده، گاهی اشتباه کرده گاهی خوب زده. بنده همیشه برای آقای تایزاده بیش از همه احترام قائل بودم، یکی آقای تایزاده یکی هم آقای علوی تبار، دو دست واقعا برای هر دوشون آدمای درستی هم. حالا من زیاد با تو اصلاح طلبا زیاد با کسی چیز ندارم، آقای عبدی هم یکی دیگه از کسانی بود که باش کار کردم، حجاریان هم دیدم یکی دوبار، ولی هر موقع یه دفعه دیدمش تو دفتر خودش تو مرکز استراتژیک بود یادم نمیره، دیدم روی میزش کلی کتابه، دیدم این کتابا مال گرامشیه، مال فوکوه، مال نمیدونم از این فیلسوفرها و جامعه شناس های اروپایی. گفتم آقای حجاریان این کتابا رو خوندی؟ جالبه این کتابا اینجوری میخونی؟ گفت اصلا آقا این تمام این جنبش چیز به اصطلاح اصلاح طلبی ما و نمیدونم این حرکتی که الان توی کشور داریم میکنیم اسمشو اون موقع میگفتن توسعه سیاسی، اینا بحثشون توسعه سیاسی بود نه توسعه مدنی. مردم فراموش نکنید شعار آقای خاتمی توسعه سیاسی بود، توسعه مدنی نبود. من یک کتاب نوشتم به نام جامعه سیاسی، جامعه مدنی و توسعه ملی. در اونجا من میگم که جامعه سیاسی از جامعه مدنی متفاوته، این دوتا نباید قاطی بشن. به توسعه سیاسی یک چیز دیگریه، توسعه مدنی یک چیز دیگه. ولی آقای حجاریان چون سوادش در حد همون یعنی رو نوشت کپی برداری از اون کتابای خارجی بود به همونجا میرسید. گفتم آقای حجاریان به جایی که این نظریتو از این کتابا در بیاری برو یه مقداری به این روستاهای کشورم سر بزن. گفت آقا اینه آقای دکتر تو اشتباه میکنی، اینا رو باید ما اینجا به کار ببریم. اینم دارم میگم این حقیقت، دارم آشکار میگم. توی دفتر خودش هم بود، خیلی وقت سالم هست، همون موقعی که یادم نیست آقای خاتمی تازه داشت میشد، هنوزم خاتمی نشده بود رئیس جمهور، همون حدودا بود که من یادتون باشه یک 7 سال دوره خاتمی رو من نتونستم ایران بیام، من تبعید بودم، میگفتن نه یا این تندروهات رو میکشن، البته دروغ میگفتن بعدم فهمیدم. برای نقطه‌ای که من دارم اینه که ما داریم وارد یک دنیای جدیدی میشیم. آقای حجاریان بیدار شو، آقای خاتمی بیدار شو، آقای قاسم صالح سعدی بیدار شو، این مردم دیگه گول نمیخورن. هی نه اونجا پاپیون بزن، بعد توی پاریس باش، بعد بگو به دوستت که ما توی تهران نشستیم داریم به قول رشتی ها کلگب میزنیم.
نه تو تهران ننشسته بودی، تو پاریس نشسته بودی. یا میگه که برای من آقای خمینی از نفل شاتو تا وقتی که انقلاب تو ایران شد نمرش 20ه، بعد از اون 0 میشه. حالا فراموش میکنه که در اون فاصله نفل شاتو تا اول انقلاب آقای خامنه‌ای تمام حرفایی رو که زد یک دونش اجرا نشد. یعنی آقای شعله سعدی مدل فکریش، مدل فکری کسیه که هر چی حرف میزنه دروغه. بعدش هم آقای شعله سعدی یادش میره که بعد از اینکه آقای خامنه‌ای نمرش 0 میشه، ایشون تازه شروع میکنه با همین حکومت 0 کار کردن، هم توی خارج کشور و هم در داخل کشور وکیل دو دورش میشه و غیره و غیره. دیگه اینا رو اصلا فراموش میکنه که ایشون میگه من یه نامه نوشتم به آقای خامنه ای که تو غیر قانونی هستیم. میگم خیلی خوب، تو وکیل مجلسه، یه دوره بودی که آقای خامنه ای به قول خودت متقلب ولی فقیه بود. خجالت نداره این؟ حالا اگه من این حرفو بزنم میگم خب من کاری نبودم، من توی خارج بودم، برای ایران داشتم فعالیت میکردم، رابطه رو درست کنم، چند دفعه هم ایران میرفتم میومدم، به قول خودشون با احمد نژاد هم یه رابطه ای داشتم، طرفدار سپاه و امنیت و نیروهای نظامی ما هستم. همین آقای شعله سعدی در اون مناظره اصرار داشت که بنده ضد ارتشم. آقا ارتش به ارتش توهین کرده، نگاه کن میبینی شالاتانیست به کجا میره. من چی گفته بودم؟ من گفته بودم که ارتشی دیگه الان واقعا به اون معنایی که قبلا زمان شاهد بودیم وجود نداره. ارتشو خود سپاه تا حدود زیادی گرفته، رئیس ارتش الان سپاهی ها هستن. آه تو به ارتش چیز کردی، گفتی ارتش وجود نداره، ارتش وجود داره، ارتش نمیدونم فلان کرده، بیمان کرده. ببین شارلاتانیزم میبینی. حالا همین آدم تا بهش میگی داره کودتا میشی جیغو داد، همین آدم تا میگه امیر احمدی طرفدار کودتای سپاهه، بعد خودش بلا فاصله پشت سرش میگه کشور رو سپاه گرفته. میگم خب آقای حسابی اگه کشور دست سپاهه پس تو برای چه از کودتای سپاه میرسی؟ میترسی؟ خب اگه کشور رو سپاه داره پس دیگه کودتای سپاه بی‌معنا میشه. پس سپاه کشور رو نداره که تو از کودتاش میترسی. و اما آقایون، اینایی که از کودتای سپاه میترسن یا نظامی ها میترسن، شما فکر میکنید اگه این نظامی ها کودتا بکنن علیه کی کودتا میکنن؟ اصلا کودتا علیه کی میشه؟ علیه مردم خیابون میشه؟ علیه من و آقای شعله سعدی تو پاریس و واشنگتن به اصطلاح میشه؟ نه، کودتا همیشه علیه رهبر کشور میشه، علیه حاکمین به اصطلاح مسلط و غالب کشور میشه، همین نیروهایی که نظام دستشونه، یعنی آخوندها. چون آقای شعله سعدی و دوستاش و اصلاح طلبا آخوندیست هستن، میترسن از کودتای نظامی ها، از اینکه نظامی ها بیان. آقای حجاریان برای چی میترسه که 8 سال این 4 سال دیگه چی بیاد و آرزوشو داره میگه که اینا 4 سال بیشتر نمیمونن؟ برای اینکه آقای حجاریان دوستان عزیزم آخوندیسته. ببینید آخوندیسم با روحانیت متفاوته. بخواید به اینو باید تعریف کنم براتون. توی ایران ما 2 نوع نیروی مذهبی داریم. یه نیروی مذهبی، نیرویی که نافش به ناف آخوندها وابسته است، از ارباب جمعی شونن، از فامیلا شونن، از دامادا و پسرا و نوه ها و نتیجه ها و دوستا شونن. این یه گروهه که من به اینا میگم آخوندیست. اینا بدون آخوندها نمیتونن در به اصطلاح جامعه سیاسی زنده بمونن، اصلا زندگی و هستیشون گره خورده با زندگی و هستی آخونده. بنابراین اینا حکومت آخوندی رو میخوان ادامه پیدا کنه که اینا بتونن ادامه بدن.
یک نیروی سیاسی دیگه هم هست که مذهبیه ولی آخوندیست نیست، یعنی نافش به ناف آخوند بسته نیست، مثلا سپاهیا اگرچه و یا داردسته آقای احمدی نژاد مذهبی هم. شما هرچی هم بعد در موردشون فکر بکنید فکر بکنید، ولی اینا آخوندیست نیستن. اینا بدون آخوندا هم میتونن در جامعه سیاسی زندگی کنن و زنده بمونن. من اینو میگم آخوندیست. بنابراین وقتی من میگم آخوندیست معناش این نیست که آقای شعله سعدی آقای حجاریان آخونده. طرف نمیگرفت، میگفت تو با من میگی آخوندیست، من یه جامعه اینجوری میخوام، من جامعه سکولار میخوام. البته سکولارم مال خودش نبود، سکولارم بیچاره اون آقای کیه اسمشم فراموش کردم که سالها جون کنده مثلا بگه سکولار دموکراسی رو تو ایران راش به اسماعیل نوری اعلی اومد از اون دزدید. راه رشد خیلی سر راه سوم از بقیه راه چیزو همون که تو برنامه گفتم، حتی یک در یک مفهوم یک جمله درست حسابی توی این یک فکر توی این راه سوم آقای شعله سعدی نیست که اوریجینال باشه واقعی بشه. ببین صادقانه است، من هیچ مشکلی با این جریان ندارم، فقط یه مشکل دارم و اون مشکل با ایده دزدیه. من فکر کنم همونجور که اون دفعه هم گفتم الانم دارم میگم در مورد جامعه مبتذل و این شالاتانیزم، من اعتقاد دارم جامعه مبتذل جامعه ایده دزده، جامعه شالاتانیزمه و این جامعه مخربه یا مخربه نمیدونم فارسی، من باید 47 سال تو این کشور چیز کرده زنگ زده. به هر حال میخوام بگم که من وقتی ما صحبت از یه جامعه بهتر میکنیم، یه جامعه سالم میکنیم، یه جامعه درست میکنیم، از یه چیز دیگه ای حرف میزنیم. آقا سکولار، مثل که سکولار چیز عجیب و غریبی، آقا شاه سکولار بود. بابا از شاه سکولار تا ما گیر نمیاریم دیگه تو دنیا. سکولار مدرن. خب چی شد؟ بس مسئله سکولار نیست، یک مسائل دیگه ای اونجا بود. خودش شاه فقید خودش میگه که اروپایی ها، این سه تا کشور اروپایی و امریکا در گوادالوپ علیه من توطئه کردن و بعد من گفتم برو، منم رفتم. خب سکولار بود اما مستقل نبود، متاسفانه واقعا. ای کاش شاه مستقل بود و به امریکایی ها و اروپایی ها میگفت غلط کردید، من که نمیرم هیچی، شما رو هم از این کشور بیرون میکنم. من همیشه گفتم من اگه شاه بودم سفارت امریکا رو همون دوره انقلاب گروگان میگرفتم، تمام امریکایی ها رو میذاشتم توی هواپیمای بره. باور کن میموند. کم عقلی کرد، حالا خدا رحمتش کنه. آدم های دوروبرش هم زیاد درست حسابی نبودن بهش، یعنی آدم های دوره هم چیده شده بودن، یه عده مذهبی مثل نصر و امثال هم میدونی که اینو بیراه بردن به یه جایی دیگه. حالا اون تاریخه. نکته که من امروز میخواستم حضور دوستانم بگم اینه که من دیگه من چیز دیگه هم واقعا ندارم، هر چی گفتم. ببین جامعه ما داریم یواش یواش وارد یک مرحله دیگه میشیم. حالا اینم بگم این وسط، انتخابات امریکا نتیجهش مثلا الان این شده که آقای بایدن رئیس جمهور منتخبه تا 21 ژانویه حداقل. آقای ترامپ هنوز هست، حالا من اعتقاد دارم که بعد از اونم آقای بایدن خواهد بود، ولی حالا به هر حال بایدن فرض کنیم 100% بایدن. به هر حال ایشون همه وزراش هم یواش یواش انتخاب کرده غیر از چند نفری رو. و اما نکته اینجاست، این همه سر صدا تو ایران، من دیدم آقای ظریف تو یه دونه مصاحبه تو تلویزیون باز داشت شیطنت میکرد. ببین اول در مورد آقای ظریف بگم، من آقای ظریف رو مثل کف دستم میشناسم، من 20 چندین سال باش از نزدیک کار کردم. آقای ظریف بهتون بگم آدم خائنی نیست، آدم وطن پرستیه، اینو من همیشه گفتم، اما چون آدم نادانیه کارهاش به خیانت می انجامه. این دوتا فرق میکنه. ما توی امریکایی یه کلمه داریم به نام unintended consequence، یعنی نتایج غیر منظور شده.
بنده میخوام یه کاری بکنم، مثلا مردم ایران یه انقلاب میکنن 57 که یک جامعه سالم درست کنن، دموکراسی، حقوق بشر، عدالت، استقلال، از این حرفا. نتیجه اما چی میشه؟ یه جامعه عرض کنم که دزد و دغل، وابسته، عقب مونده و غیره. ببین این اتفاق که الان دارم ازش حرف میزنم نتیجه غیر منظور شده اون انقلاب بود. An intended consequence، پیامدهای غیر منظور، غیر قصد شده. حالا یه عده میگن که جمهوری اسلامی کشور رو گرفت مخصوصا میخواست اینجوری بکنه. من از همون چی که میدونید من اعتقاد بهش ندارم. متاسفانه از نادانی هیچ چیز بدتر نیست. حتی اگر جمهوری اسلامی قصدم داشت که این حکومت رو، این کشور رو خراب کنه، به اندازه که نادانیش این کشور رو خراب کرد نمیتونست خراب کنه. یعنی ای کاش قصد خراب کردن داشت. قصد نداشت اما نادان بود. آقای ظریف بهترین نمونه یک آدم نادانه ولی خائن نیست، که پیامد سیاست هاش و برنامه هاش و کاراش همون خیانت میشه، منجر میشه به از بین رفتن صنعت هسته‌ای کشور و و و و حالا هر چیز دیگه ای. حالا بحث الان ایشون، آقای دیدم آقای ظریف اومده میگه که حالا ببین خوب دقت می‌کنه داره چی کار میکنه. ببین خیلی عذر بخوام از این دیگه، حالا نمیخواستم بگم شارلاتانیزم، نگاه کن. اومده ببین که ببین دست راستی ها میگه شما چرا مخالف مذاکره هستید، چرا نمیخواید، اینجوری میگه، چرا نمیخواید تحریم از روی مردم برداشته بشه؟ 6 ماه هم 6 ماهه برای مردم ایران، حداقل بذارید در این 6 ماه که شما کاری نیستید تحریم از روی مردم برداشته بشه، بعد برید مملکت رو بگیرید، اشکال نداره. ببینید چجوری داره شالاتانیز را میده. یعنی میخواد مردم ایران رو تحریک بکنه علیه این دستراستی ها و انقلابی ها و نظامی ها و سپاهی ها، که بله اینا در این 6 ماه آینده که روی شما تحریم هست تقصیر اوناست. اگه اونا نبودن من آقای ظریف و روحانی برمیگشتیم به برجام، تحریم ها برداشته میشدن، زندگیتون بهتر میشد. آقای ظریف میگن آزموده را آزمودن خطاست. میدونی اگر یک بار من گول بخورم ممکنه نادان باشم، در دفعه دیگه خیلی بدتر از اونه. آقای ظریف اولا آقای بایدن خیلی روز روشن به شما گفته، نمیدونم داری گوش نمیدی یا این دوستان نمیدونم شالاتانیست شما توی مطبوعات و این وربا دارن به مردم وارونه میگن. همین چندی پیش هم یک مصاحبه کرد با مجله، با روزنامه نیویورک تایمز، آقای تامس فریدمن، گفت اگر اینجا گوش بده آقای ظریف، گفت اگر ایران به طور کامل و با تضمین های لازم برگرده به برجام، من تحریما رو برمیدارم. یعنی چی؟ یعنی باز ایران برگرده، هر چی هم که تا الان غریب سازی کرده اونجا گذاشته رو بندازه دور، هر چی هم که دوباره این در این چند سال، دو سه سال گذشته آقای خامنه ای برگردونده برای سانتریفیوژا و این کارا، اینا رو نابود بکنه، برگرده به 1395. یعنی از این دو سال هر کاری توی غنی سازی شده همه رو بازم آقای ظریف روحانی جمع بکنن بریزن دور، بعد آقای بایدن برگرده به برجام که چیکار کنه؟ تحریم برداره. کدوم تحریم؟ تحریم هایی که مربوط به هسته ایه. درست شد؟ حالا آقای ترامپ ده ها تحریم غیر هسته ای این وسط گذاشته، برای تروریسم، برای مسائل موشک ها و غیره، این حالا سر جاش. بعد تحریم های اولیه ایران امریکا رو بیشتر کرده. و اما مهمتر از همه آقای بایدن بر میگرده میگه من بر میگردم، خوب دقت کن،
بعد از اینکه شما برگشتی و این دو سال گذشته ای رو که هر کاری کردی برای غنی‌سازی و برای صنعت هسته‌ای رو هم نابود کردی و برگشتی، من تحریما رو برمی‌دارم، اما بازم طرف شرط داره. میگه من وقتی برمیگردم چی کار میکنم؟ میام دوره برجام رو گسترش میدم. یعنی مثلا که قرار برجام 5 سال دیگه تموم بشه، میکنمش 20 سال دیگه. و دوم وسعتش میدم، یعنی این که فقط در مورد غنی سازی بود، موشکارم توش میذارم. خیلی مشخص گفته آقای ظریف به مردم ایران دروغ نگو. آقای ظریف یک چیزی هم برای خودت بذار، برای آیندت بذار. من یه جای شنیدم گفته که من نمیخوام رئیس جمهور بشم، تو را خدا بیه بشو، هر چیزی هم که مونده از بین ببر، ولی اگر دولت بعدی بخواد من وزیر امور خارجه ببونم حرفی ندارم. یعنی خوب نگاه کن ببین فرصت طلب کیه. یعنی مثلا اگه یک آقای نظامی ها بیان، فقط کافیه که بهش بگن آقای ظریف بیا باشم وزیر بشو. من باید اون نظامی اون انقلابی باید خیلی عذر میخوام نادان تر از شما باشه که بخواد شما وزیرش بشی. اصلا معنی نداره دیگه، اون دیگه معنای دولت نیمه نظامی و انقلابی نیست. و اما آقای ظریف اصلا گوش به هیچی نمیده، فقط همون برنامه اول مذاکراتش با مذاکرات هسته‌ایش با امریکایی هم میگفت اگه با ما مذاکره نکنید، با ما مذاکره نکنید، یعنی با همین تیم، اون وقت چی کار میکنید؟ شما اون وقت مجبورید با این تندروها مذاکره کنید. یعنی همینجوری میگفت اگر با ما مذاکره نکنید و برجام امضا نکنید، ما توی انتخابات بعدی میبازیم، اونا میان. ای کاش اونا میومدن. این فاجعه‌ای که شما به وجود آوردید در 40 سال، در 4 سال گذشته به وجود نمیومد. برای اطلاع مردم ایران دوباره تکرار کنم، اونایی که گوش دارن میدن، آقایون و خانوما، آقای ترامپ یک سال در برجام موند، یک سال از برجام بیرون نرفت، تحریما را هم بر نگردوند و از همین حکومت خواست بیاد مذاکره کنه. گفتم نه، آقای ظریف و آقای روحانی رفتن سر آقای خامنه ای، طبق معمول مثل همیشه مثل همون برجام کلاه گذاشتن، بهش دروغ گفتن، به ایشون را قانع کردن که با ترامپ مذاکره نکنه. خب بعد وقتی که آقای ترامپ از برجام رفت بیرون چه اتفاقی افتاد؟ تازه این آقایون دوزاریشون افتاد، حالا اومدن برگشتن میگن که اگر ترامپ برگرده به برجام ما باش مذاکره میکنیم. آقا تو نگاه کن، ترامپ تو برجامه، میخواد مذاکره کنه، مذاکره نمیکنی، از برجام میره بیرون، بعد میگی اگه بیای توی برجام مذاکره میکنم. ببین میگم وقتی که نادانه، عقل سالم باور کنید در بدن سالمه، بدن سالم هم بدنی نیست که چاق چله است، بدن سالم استخون و گوشت نیست، بدن یه چیز دیگه ایه. به هر حال نکته ای که من دارم اینه که این برجام، این برای چی میگن؟ برای بی بی تنبون نمیشه. یه جوکی من یادم اومد، میگن چیزا این عربا، عرب امارات جیغ و داد میکرد که ما تنب و ابو موسا را از ایران میگیریم، اینا مال ماست، تنبا و ابو موسا. بعد یکی از این آخونده توی مجلس بود، در یک مثلی که سخنرانی میگه آقایون عربا این تنب براتون تنبون نمیشه. حالا آقای ظریف این برجام براتون جام نمیشه، بذار کنار، بذار مردم زندگی کنن، بذار مردم تحریم بشن، بذار مردم ذلت بکشن، از دست شما بیشتر ذلت کشیدن تا دست آقای احمدی نژاد ها. قبول کنید، از من نپرسید، از مردم ایران بپرسید، از من گوش ندید. دلار 4000 تا رفته به 30000 تا، این گوشت و نمیدونم مرغ و تخم و مرغ و اینا، انصاف هم خوب چیزیه. به هر حال نکته ای که من دارم اینه که ما این کشور 5-6 ماه دیگه باید تکلیفش روشن بشه. من
در گذشته وقتی که مجلس دست نظامی ها و تندروها افتاد، من به اینا گفتم شما به 5-6 ماه وقت دارید که خودتونو یا به مردم نشون بدید به عنوان آدمایی که میتونید کاری انجام بدید یا از بین میرید. متاسفانه تا همین اواخر کمکاری کردن. دیروز و پریروز من شنیدم یه تری رو بردن در مورد برجام و بعدم مورد تاییدم قرار گرفته. من امیدوارم تا همون چارچوب بمونن، نذارن مردم در مورد این نیروهای نظامی و انقلابی و اینا هم به همون نتیجه برسن که در مورد اون نیروهای قبل از اونا بعد در مورد دولت دهم و نهم و اینا رسیدن. مواظب باشید، نیروهای ضد انقلاب در صددن در هر فرصتی نیروهای انقلاب کشور رو نابود کنن و اگر این کارا بکنن تمام عزت و احترام و قدرت همه چیزی کشور از بین میره، برای اینکه این نیروی ضد انقلاب به قدرت ایران اعتقاد نداره. اگر آقای ظریف به قدرت ایران اعتقاد داشت صنعت هسته‌ایش رو نابود نمی کرد. الان هم همه اینا دنبال اینن که صنعت موشکیش رو از بین ببرن. مردم بذارید آخرین جمله رو بهتون بگم، هیچ کشوری رشد نکرده مگر اینکه قدرت ساخته. و قدرت هم دو تا اصل داره، یک اصل مردم مشروعیت و دوم هم نظامیان، و این دوتا لازم و ملزوم همن. شاه نظامی ها رو ساخت، مردم رو نتونست. دولت بعدی باید دولت قدرت باشه، یعنی هم مردم رو پشت سرش داشته باشه و هم نظامی ها رو. مکمل این دوتا با هم مکملن و این دوتا با هم قدرت می سازن. بنده هم برای اون دوتا هم و بنده هم اونجا هستم که انشاءالله دولت نیمه نظامی که در فکرش همیشه بودم و سالها در موردش حرف می زنم شکل بگیره و بعد هم برم بهشون کمک بکنم که چه کار بکنن که کشوری آباد و آزاد، یک کشور دموکراتیک بسازن. اما قبل از دموکراسی و آزادی و اینا باید قدرت و کشور رو بسازن. کشوری که قدرت نداره هیچ کار است. قدرتی که کشوری که قدرت نمیتونه بسازه، دموکراسی نمیتونه بسازه. شما تاریخ رو نگاه کنید، شما تاریخ رو نگاه کنید، کدوم کشور تونسته قبل از اینکه دموکراسی بسازه که قدرت نبود نداشته؟ قدرت مردمی و نظامی. مرحمت همتون زیاد. من بهترین ها رو براتون آرزو میکنم. این جریان رو ما ادامه میدیم با امید دیدارم.